امشب در 24 دیدار مشاوران رضا پهلوی با مقامات اسرائیل. هدف اصلی این سفر استقرار بنیانهای پیمان کوروش بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی اعلام شده. ادامه فشار حداکثری آمریکا علیه ایران با تحریم یک شبکه قاچاق نفت در عراق. علی لاریجانی میگه واشنگتن پای میز مذاکره نمیاد. این لباس رو در حضور شما ملت عزیز، این امامه رو برمی‌دارم از سرم. اجرای حکم زندان روحانی منتقد خامنه‌ای محمد تقی اکبر نژاد برای طی محکومیتش به زندان قم منتقل شد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. هیئتی از متخصصان و پژوهشگران ایرانی خارج از کشور به نمایندگی از شاهزاده رضا پهلوی با رئیس جمهور و وزیر علم و فناوری اسرائیل در حاشیه نشستی با عنوان کنفرانس فراتر از 2025 دیدار کردند. محور این گفتگوها امکان استقرار پایه‌های توافق کوروش میان ایران و اسرائیل بعد از سقوط جمهوری اسلامی برای افزایش همکاری دو کشور عنوان شده. آقای پهلوی این دیدار رو بخشی از پروژه شکوفایی ایران و در راستای بازسازی کشور بعد از سقوط جمهوری اسلامی خونده و گفته متخصصان ایرانی در همکاری با همتایان اسرائیلیشون بنیان پیمان کوروش رو بنا میذارن. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست. بابک، بیشتر به ما بگو در مورد کم و کیف این دیدارها. پیش از این فرد باید این مسئله را ما توجه بکنیم که پس از دیدار شاهزاده رضا پهلوی از اسرائیل حدود 3 سال پیش و پس از اون روابطی که بین دولت آقای نتانیاهو و شاهزاده رضا پهلوی به وجود اومد، بیشتر و بیشتر اونها را به هم نزدیک کرده و آخرین سخنرانی بنیامین نتانیاهو در رابطه با بحران آب در ایران و کمک هایی که اسرائیل میتونه در این راه به ایران و به مردم ایران برسونه، وارد یک فاز عملی شدیم بین شاهزاده رضا پهلوی و دولت آقای نتانیاهو و امروز میبینیم که گروهی از نزدیکان شاهزاده، این گروه متخصصان، پژوهشگران و نخبگان اقتصادی در رابطه با پروژه های آب، برق و انرژی هستند که میان اینجا و در یکی از مهمترین و بزرگترین کنفرانس های اسرائیل شرکت میکنن. کنفرانسی که تمامی پژوهشگران مهم اسرائیل در اون شرکت دارن. رئیس جمهور اسرائیل ایتساک هرزوگ این کنفرانس را بازگشایی میکنه و در این کنفرانس در رابطه با آینده وضعیت اقتصادی ایران به گفتگو می نشینن. در اونجا گفته میشه که همانطوری که توافقهای ابراهیم به وجود اومد، ما توافقهای کوروش را نیز پایه‌گذاری میکنیم. چشماندازی که در اون جمهوری اسلامی نقشی نداره و اسرائیل با پروژه های شیرین کننده آب، بازسازی فاضلاب و دیگر پروژه های انرژی برای کمک به یاری ایران خواهد اومد. همه اینا پس از سرنگونی رژیم اسلامی در ایران انجام خواهد شد به گفته هر دو طرف. اما قرار هستش که فردا مصاحبه های مطبوعاتی بین رسانه های اسرائیلی و رسانه های فارسی زبان هم با وزیر فناوری اسرائیل هم با مشاوران شاهزاده انجام بشه. دوروبر وزیر گفته میشه که سخنان مهمی فردا در رابطه با روابط آینده ایران و اسرائیل در اونجا مطرح خواهد شد. ممنونم از تو بابک اسحاقی از تل‌آویو با ما. نجات بهرامی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای بهرامی، همکارم اشاره کرد به دیدار 3 سال پیش شاهزاده رضا پهلوی از اسرائیل و از اون موقع تا به الان و به خصوص بعد از جنگ 12 روزه به نظر میسه که نزدیکی شاهزاده رضا پهلوی و اطرافیان او به اسرائیل، به دولت اسرائیل به شکلی فزاینده رو به افزایش است. چه پیامی، چه سیگنالی داره این نزدیکی بیش از گذشته او به اسرائیل؟
درود بر شما و بینندگان برنامه. بله، این واقعیتیه که روابط اپوزیسیون جمهوری اسلامی به رهبری شاهزاده رضا پهلوی مخصوصا با اسرائیل روز به روز مستحکمتر و نزدیکتر میشه. از همون دیداری که شما اشاره کردید ناشی از دو دلیله. یکی این که چشماندازی که مقابل چشم مردم قرار گرفته از سرنگونی و رفتن جمهوری اسلامی خب بسیار پررنگتر و جدیتر از گذشته است. خب سالهای سال اپوزیسیون در خارج از کشور از سرنگونی جمهوری اسلامی صحبت می‌کردند، ولی در نهایت اون چیزی که این رو از یک رویا به یک واقعیت داره نزدیکتر میکنه و مردم بیش از گذشته دارن متوجه میشن که این سقوط جمهوری اسلامی دیگه مثل دهه‌های گذشته فقط یک رویا و یک تخیل نمیتونه باشه. تا یک قدمی سقوط هم حتی رفت. این مسئله این روابط رو معنادارتر میکنه، چرا که اون عامل دوم وسط میاد، یعنی عاملیت اسرائیل در کنار مردم بودن برای سرنگونی جمهوری اسلامی چیزیه که بدون هیچ اجحاف و تعارفی کسی نمیتونه منکرش بشه. چه کسانی که خواهان این روابطن، خوشحالن از چنین روابطی، و چه کسانی که مخالف این روابط هستن نمیتونن انکار کنن که یک عامل بسیار مهم و مؤثر، یک ضلع سومی در مناسبات بین جمهوری اسلامی، امریکا و اسرائیل وجود داره به نام اسرائیل، که این عاملیت مهمی در بقا یا عدم بقای جمهوری اسلامی در سالهای اخیر در سالهای آینده بازی میکنه. و این مسئله این روابط شاهزاده و تیم همراهش با اسرائیل رو خب معنادارتر و جدیتر و بیشتر این رو زیر ذره‌بین ها قرار داده به نظر من. و در این حال البته آقای بهرامی مثلا در مورد سوئیس یا مغولستان صحبت نمی‌کنیم. خودتون به بخشی از دلیل اهمیت اسرائیل اشاره کردید. فارغ از اینکه یک نفر چه فکری در مورد اسرائیل بکنه، به خصوص دولت فعلی این کشور یکی از مناقشه برانگیزترین دولت‌های فعلی جهان است که درگیر یکی از نزاع‌های عمده فعلی هست و طبیعتاً با خود جمهوری اسلامی به باور بسیاری با ایران در جنگ بوده. میدونم که به هر حال هستند، شما هم مطمئنم تایید می‌کنید، کسانی که مخالف و اپوزیسیون جدی جمهوری اسلامی هستن ولی الزاماً سمپاتی به اسرائیل ندارن. بازی کردن با چنین اهرمی چقدر به نظرتون میتونه چاقوی دولبه باشه از نظر سیاسی برای شاهزاده رضا پهلوی؟ به هر حال هر مسئله‌ای رو، هر اما و اگری باید متکی بر یک واقعیت‌هایی در زمین واقعیت باشه، مخصوصا در بین مردم ایران. واقعیت اینه که ما هیچ وقت نباید انتظار داشته باشیم یک جریان سیاسی، یک اپوزیسیون 100% مردم اون کشور رو همراه خودش داشته باشه. من همیشه اشاره میکنم شما در دولت‌های دموکراتیک، در حکومت‌های دموکراتیک هم الزاماً در انتخاباتی که کاملاً هم دموکراتیکه چند درصد مردم رأی میدن و یک دولتی در حقیقت زمام امور اون کشور رو در دست میگیره. این رو با مقداری جر و تعدیل و اما و اگر میشه به اپوزیسیون هم نسبت داد، اینکه مردم انتظار داشته باشن عده‌ای، تمام مردم 100% مردم ایران یک شخص یا یک جریان رو در یک پروسه شفافی که اصلا مقدور نیست بیان و به رهبری خودشون انتخاب کنن و بعد بهش اجازه فعل و انفعال و قدرت مانور بهش بدن. خب این یک چیزیه که بیشتر به تخیل شبیه و اگر جریان‌ها یا افرادی در اپوزیسیون یا حتی رسانه‌های چنین انتظاری داشته باشن و در چنین بوقی به نظر من بدمن، این در حقیقت با زبان بی‌زبانی دارن براندازی جمهوری اسلامی رو به تأخیر یا کلاً به تعویق میندازن. این مسئله مهمیه که مردم در شرایط بسیار بدی قرار دارن. این مسئله مهمیه که برخلاف حکومت‌های دیگه‌ای که تمام اعقاب و گذشتگان این جریان‌های فعلی که اسمشون اپوزیسیونه، ما در دوران شاه دیدیم که برای جنگیدن با شاه که یک حکومت توسعه‌گرایی بوده، به حکومت‌ها و کشورهای متوسل شدن که یک دشمنی بنیادینی با ایران داشتن، مثلا ادعای سرزمینی، ادعای جزایر، ادعای اسم خلیج فارس، و اینا رفتن از اونها هم پول گرفتن، هم آموزش نظامی گرفتن. الان اونها هستن که میان و روابط شاهزاده رضا پهلوی با کشوری رو در حقیقت زیر سوال میبرن که این کشور نه در طول تاریخ ضربه‌ای به ایران و منافع ایران زده، نه با سرزمین ایران مشکلی داشته، نه حتی مرز مشترکی داره و نه حتی اگر اونجوری که الان اصلاح طلبها در این ماه‌ها و هفته‌ها خیلی سر و صدا میکنن، اسرائیل اگر توسعه طلبی کنه و نیل تا فراتش هم به فرض محال بخواد محقق کنه، باز ایران و خاک ایران بین نیل و فرات نیست. این چیزی که
مردم، شهروندان عادی کاملا متوجهش هستن. این چیزی نیست که با واقعا دوپینگ رسانه‌ای بخوایم این رو تلقین کنیم. مردم در کوچه و بازار، حتی در جنگ 12 روزه برخلاف تبلیغات جمهوری اسلامی، اکثر مردم ناراحت بودن که جمهوری اسلامی از این بزنگاه جان سالم به در برد. حتی مثلا این مسئله رو در شبکه‌های اجتماعی هم به راحتی میشه ردیابی کرد، چیزی نیست که مبتنی بر شعار باشه. یک چنین مسئله، بله، تیغ دولبه که شما اشاره کردید، تنها چیزی که این وسط میتونه به خراب کردن وجهه شاهزاده رضا پهلوی و جریان اصلی اپوزیسیون ایران بیاد و کمک کنه و تلاش کنه تخریب کنه، همون جریان‌هایی هستن که خودشون این مراحل رو در دوران قبل از انقلاب 57 طی کردن، ولی الان چون اپوزیسیون با یک کشوری همپوشانی منافع پیدا کرده، اون کشور غربی و متحد امریکا و به قول اینها امپریالیسم هست، از این نظر مشکل دارن. و الا اگر من فکر میکنم همین الان اینا برای فشار بر جمهوری اسلامی، اگر صدام زنده بود، برخی از این جریان ها بدون هیچ اغراقی حتی دست همکاری به صدام هم میدادن برای اینکه به جمهوری اسلامی فشار بیارن. اما چون طرف اسرائیل هست، اینها همون بحث رگ و ریشه های اسرائیل ستیزی خودشون هم دارن و این تبلیغات رو میکنن. ولی من فکر میکنم جناب فرهاد، این مسئله در بین مردم ایران که در چنین شرایط وخیمی گرفتار شدن خیلی خریدار نداره. بحثایی که یک الیتی در گروه ها و در رسانه ها و در شبکه‌های اجتماعی و محافل سیاسی خیلی دنبالش میکنن. خیلی خیلی ممنونم از شما. نجات بهرامی، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن با ما. وزارت خزانه‌داری آمریکا اعلام کرده تحریم‌های تازه علیه یک شبکه قاچاق نفت جمهوری اسلامی در عراق اعمال کرده. یک فرد عراقی، 9 کشتی و 7 شرکت در فهرست تحریم‌های جدید ایالات متحده علیه تهران هستند. وزیر خزانه‌داری آمریکا گفته این شبکه با ترکیب نفت ایران با نفت عراق و عرضه اون به عنوان محصول صرفاً عراقی صدها میلیون دلار درآمد برای جمهوری اسلامی کسب کرده. در همین حال روزنامه واشنگتن پست در سرمقاله‌ای تازه نوشته جمهوری اسلامی با پنهانکاری، تهدید و فریب آمریکا رو به اقدام نظامی مجدد سوق میده. در این مطلب آمده اگر تهران بخواد از حملات اسرائیل و آمریکا درسی بگیره، اینه که واشنگتن از بکارگیری نیروی نظامی برای جلوگیری از دستیابی تهران به سلاح هسته‌ای هراسی نداره. در کنگره آمریکا خبرنگارمون مرضیه حسینی به ما پیوسته و همینطور مریم رحمتی از نیویورک. با مرضیه شروع میکنم. در مورد این تحریم‌های جدید آمریکا بیشتر به ما بگو. فرداد، این بیانیه توسط دفتر اوفک یعنی دفتر مدیریت دارایی‌های وزارت امور خارجه آمریکا منتشر شده. سومین بسته تحریمی هست که در طول 2 ماه گذشته ما اینجا گزارش دادیم ازش. مشخصاً یک فردی رو هدف قرار میگیره با نام آقای خالد حمید سامرایی، فردی که عراقی هست اما ساکن امارات متحده عربی هست. این فرد مالک زنجیره شرکت‌هایی هست که این شرکت‌های کشتیرانی نفت جمهوری اسلامی ایران رو با نفت عراق مخلوط می‌کردن، به بازار جهانی عرضه می‌کردن و بنا به گزارش این سازمان گفته شده مشخصاً سالیانه 300 میلیون دلار برای جمهوری اسلامی درآمد اقتصادی به همراه داشتن. تحریم هایی که در متن بیانیه ذکر شده تحریم های گسترده‌ای هست که شامل خود این شرکت ها مشخصاً شرکت بابیلون ناویگیشن که یک شرکت متعلق به امارات متحده عربی هست و یک شرکت گالاکسی اول که متعلق به خود این فرد آقای سامرایی هست، از جمله شرکت هایی هستند که هدف تحریم قرار گرفتن. صاحبان این شرکت ها و تمامی شرکت هایی که در آینده هر گونه مبادله اقتصادی با این شرکت ها هم بکنن، بنا به گزارش وزارت خزانه‌داری تحت تحریم های ثانویه قرار میگیرند. در متن این گزارش مشخصا تفسیر شده ناوگان سایه و عملکردشون و چیزی که این شرکت ها در طول ماه‌های گذشته انجام دادن و منجر به این تحریم شده. بر اساس این گزارش گفته میشه این شرکت ها روش دور زدن تحریم هاشون به این صورت هست که کشتی به کشتی در کنار هم پهلو میگرفتن، نفت جمهوری اسلامی رو در سواحل خلیج فارس به شرکت ها و به نفتکش های دیگه منتقل میکردن و با یک پرچم از یک کشور ثانی یا ثالث اون رو وارد بازار جهانی می‌کردن. سیستم شناسایی خودکار یا سیستم ردیابی در این نفتکش ها بنا به این گزارش خاموش بوده برای چندین هفته و اگر هم روشن گذاشته بودن در واقع اطلاعات غلط و تحریف شده دادن. مثلا موقعیت رو گذاشتن در سواحل هند اما در حین بارگیری بودن در سواحل خلیج فارس و این سیستم و در واقع روش‌هایی بوده که منجر به این تحریم‌های گسترده شده. در خود متن بیانیه آقای بسنت وزیر خزانه‌داری آمریکا
تأکید کرده که این تحریم‌ها بخشی از اقدامات منسجم و هماهنگ دولت آمریکاست برای اینکه جمهوری اسلامی رد پاش در کشور عراق کاهش پیدا کنه. میدونیم که همین حدوداً 2 ماه پیش یک تحریم کاملا مشابه متوجه شرکتی به نام آقای سالم محمد سعید شد که اون هم عراقی بود و اون هم گفته شده بود که نفت جمهوری اسلامی رو با نفت عراق ترکیب میکرد و همزمان با همه اینها ما در خبرها هفته‌های گذشته هم داشتیم که جمهوری اسلامی ضمن اینکه این اقدامات هماهنگ رو برای بسای تحریم بر شرکت‌های عراقی گذاشته، اخیراً مانع از تصویب لایحه‌ای به نفع گروه‌های هشت‌الشعبی در پارلمان عراق هم شد که کاملا همسو هست با بیانیه‌ای که آقای بسنت در این متن و در این بیانیه صادر کرده. ممنونم از تو مریم. میخوام از تو در مورد این گزارش واشنگتن پست بپرسم، دقیقاً چه میگن در این گزارش؟ کلیت مقاله روزنامه واشنگتن پست اینه که احتمال حمله جدید به جمهوری اسلامی وجود داره و هر روز داره این احتمال بیشتر هم میشه، چرا که جمهوری اسلامی بعد از جنگ با اسرائیل و همچنین تعلیق همکاری با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی داره به همون الگوی پنهانکاری خودش تهدید و همچنین فریبکاری باز میگرده. پست هشدار داده که سرسختی تهران میتونه زمین ساز اقدام نظامی تازه‌ای از سوی ایالات متحده آمریکا باشه. به گفته نویسنده این مقاله، تجربه جنگ 12 روزه نشون داده که واشنگتن برای جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای از بکارگیری قدرت نظامی هراسی نداره و ترامپ هم در صورت ضرورت امنیت ملی آمریکا ممکنه که دوباره مسیر برخورد مستقیم با جمهوری اسلامی رو انتخاب بکنه. همزمان با مقاله واشنگتن پست، مجله آتلانتیک هم در گزارشی با عنوان همسایه‌ای از جهنم تاکید میکنه که حتی با وجود حملات آمریکا و اسرائیل و تضعیف محور مقاومت، ایدئولوژی اصلی جمهوری اسلامی تغییری پیدا نکرده. به باور نویسنده این مقاله هم صلح امروز، یعنی آتش‌بسی که ما امروز میان جمهوری اسلامی و اسرائیل شاهدش هستیم، واقعی نیست، بلکه فقط یک وقفه کوتاه مدت بین جنگ هاست. نویسنده این مقاله به این باوره که جمهوری اسلامی شکست های مقطعی رو پایان راه نمیدونه و بارها نشون داده که میتونه از دل بحران ها ابزارهای تازه‌ای برای فشار بر دشمنانش بسازه، الگویی که ممکنه دوباره ما به زودی شاهدش باشیم. و همزمان با این دو مقاله میدونیم که حالا 5 روز از آغاز روند مکانیزم ماشه گذشته، با اینکه 2 روزش تعطیل بوده. میدونیم که روسیه و چین پیشنویس قطعنامه تازه‌ای رو برای توقف این روند آماده کردن که امروز میگن نسخه جدیدش آماده شده که در نسخه جدیدش درباره مکانیزم ماشه تا حدی به موضع 3 کشور اروپایی و آمریکا نزدیکتر هستش، اما به احتمال زیاد رأی لازم رو در شورای امنیت به دست نمیاره. در واقع میشه گفت که 25 روز مونده تا تمامی تحریم‌های شورای امنیت و سازمان ملل علیه جمهوری اسلامی برگردن، ولی ما همزمان هیچ تغییر مواضعی رو از سوی جمهوری اسلامی ایران شاهد نیستیم. فرداد. ممنونم از هر دوی شما. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک و مرضیه حسینی، همکار دیگرم از کنگره آمریکا. همین الان که دارم صحبت میکنم، دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا سخنرانی رو که قرار بود ساعت 2:30 به وقت DC شروع کرده. اجازه بدید مستقیم بریم به کاخ سفید و ببینیم رئیس جمهوری آمریکا چه خواهد گفت. خواهد شد که از اینجا به بعد بهش عنوان راکت سیتی خواهیم داد. هانسویل آلاباما که ما عاشق ایالت آلاباما هستیم، با اختلاف 47 امتیاز برنده شدم در انتخابات ریاست جمهوری در ایالت آلاباما. رقابت زیادی بود برای انتخاب این محل و هانسویل در آلاباما انتخاب شد. بنابراین تبریک میگیم.
این به بیش از 30,000 شغل در آلاباما احتمالاً خیلی بیشتر منجر خواهد شد. صدها میلیارد دلار سرمایه‌گذاری، میلیارد و نه میلیون سرمایه‌گذاری خواهد بود. این تصمیمات مهم ما در این هیته کمک خواهد کرد که آمریکا در مرزهای آسمانی در فضا پیشتاز باشه. میخوام از پیت هگزت و تروی میک سپاسگزاری کنم، دو وزیر خوب ما که خیلی خیلی خوب کار کردن. همچنین میخوام که از سناتور کیتی برت تشکر کنم و همچنین به شما تسلیت بگم که مادر بزرگت که 100 سال داشت فوت کرد. میدونم که خیلی خیلی به تو افتخار میکنه. متشکرم کیتی. اینکه به صورت غیر مستقیم نوه‌ای مثل تو داشته باشه واقعا سپاسگزارش هستیم. تامی تاپرویل که یک مربی بسیار عالی است. نمیخوام بگم که این آخر هفته که گذشت چه اتفاقی واسه تیم فوتبال آلاباما افتاد. خیلی عادت ندارم به نتایج این چنینی، ولی خب تامی خوشحاله. تامی سناتور فوق‌العاده‌ای بوده و خب فکر نمی‌کنم برای بیننده‌های ما آلاباما خیلی دغدغه مهمی باشه، ولی یه چشمون متوجه وایت هاوس کاخ سفید هست، به محضی که رئیس جمهوری آمریکا نکته مهمی بگه که احتمالاً برای بیننده‌های ما جلب توجه بکنه دوباره به واشنگتن باز خواهیم گشت. اما فعلا بریم سراغ خبرهای دیگه. علی لاریجانی میگه راه مذاکره با ایالات متحده بسته نیست. دبیر شورای عالی امنیت ملی جمهوری اسلامی در این حال گفته آمریکا فقط حرف از مذاکره میزنه اما پای میز گفتگو نمیاد و به ناحق به گفته او جمهوری اسلامی رو مقصر معرفی میکنه. همزمان در حاشیه اجلاس شانگهای رئیس جمهوری چین در دیدار با مسعود پزشکیان گفته پکن به حق ایران برای استفاده صلح‌آمیز از انرژی هسته‌ای احترام میذاره. شی جین پینگ تاکید کرده استفاده از زور راه درستی برای حل اختلافات نیست. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن و آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند با ما هستم. با خانم برادوس شروع می‌کنم. حرفای لاریجانی دوباره اکوی حرفای دیگری است و گزارش اختصاصی خود ایران اینترنشنال که به نظر میرسه طرف ایرانی اتفاقا مشتاق مذاکره هست. آمریکایی‌ها خیلی ظاهراً تا این لحظه تحویل نگرفتن. به نظر مشتاق بودن مذاکره که جمهوری اسلامی میخواد و نقشه‌ای که با این مذاکره داره مد نظر لاریجانی و مواقع مقامات جمهوری است. مذاکره‌ای که غرب الان باهاش خیلی خوب آشناست برای کشتن وقت، برای سناریوهای دیگر جمهوری اسلامی. برای همین هم هست که این سناریویی که لاریجانی و حتی سعی که الان دارن از طریق چین و روسیه انجام میدن، پروپوزالی که دارن به سازمان ملل میدن، به شورای امنیت میدن که بیان جلوی اون بازگشت مکانیزم تحریم‌های مکانیزم ماشه رو بگیرن. یعنی تمام اون تاکتیکای دیگه انقدر کهنه شده برای جامعه بین‌الملل که اگر قبلا نمیدونستن الان آشنا هستن. برای همین هم هست به نظر من خب اولین قدم اگه جمهوری اسلامی واقعا صادق در حرفش و میخواد مذاکره کنه، شروط خیلی واضح و آشکاراست، مثل روز روشن اروپایی‌ها شرطایی بر مقابل جمهوری اسلامی گذاشتن و این شرط‌هایی رو که اروپایی‌ها دارن میگن وارد مذاکره شید با آمریکا هم شرط شروطش واضحه که شما باید به هیچ عنوان غنیسازی اورانیوم انجام ندید. جمهوری اسلامی دارن فعلا بین مقامات و خامنه‌ای داره گفتگو به مذاکرات داخل خود سیستم هنوز به نتیجه نرسیده. با خامنه‌ای صحبت میکنن که از 60% پایین بیاد به 20% غنیسازی اورانیوم راضی بشه. اگر خامنه‌ای راضی بشه، مثلا اینکه فعلا باید با خامنه‌ای مذاکرات به نتیجه برسه، بعداً مقامات بیان در خارج از ایران با مقامات خارج از ایران بیان مذاکره کنن. الان در مورد پایین‌تر 4% غنیسازی دارن انجام صحبت میکنن که میدونیم شرط آمریکا و شرط ترامپ اینه که 0 باشه غنیسازی اورانیوم در داخل ایران. و اینکه چرا میگم آشنا هستن با این وقت کش جمهوری اسلامی وقتو میخواد، چون که در شرایطیه که همون پروپوزالی هم که روسیه الان نسخه جدیدش در مورد جزئیاتش میدونیم، بیشتر این وقت خریدن وقت برای جمهوری اسلامی. و چرا وقت برای جمهوری اسلامی در الانی که وجود داره، در این موقعیتی که وجود داره مهمه؟ چون که ضعف امنیتی داره، ضعف نظامی داره و از هر لحاظ به زمان احتیاج داره تا بتونه یک جورای اون سوراخ‌های امنیتی خودش رو پر کنه و بتونه تا حدودی در مقابل حمله آینده‌ای که احتمالش خیلی بالاست با اسرائیل داشته باشه، بتونه یک قدرت خودش رو حفظ کنه، حفظ نظام جمهوری اسلامی رو بتونه داشته باشه. برای همین است به نظر من تو این کانسپت باید این موضوع گفتگوها و مذاکرات رو دید.
آقای حسامی، وقت کشی جمهوری اسلامی رو کامل میفهمم و اولین بارم نیست، بخشی از دکترین دیپلماسی اونهاست، ولی این زخمی نیستش که اگر به حال خودش رها بکنن شاید آرام آرام خوب بشه. طرف غربی به خصوص ایالات متحده خواسته‌های بسیار روشنی دارن، به خصوص در مورد غنیسازی، ذخایر اورانیوم و همینطور برنامه موشکی که خود آقای لاریجانی هم در حرفاش به اون اشاره کرده. خریدن وقت تا چه اندازه به نظرتون میتونه از سمت تهران به اونها کمک کنه؟ درسته، خریدن وقت ممکنه در بعضی از مقاطع زمانی و مکانی خیلی مغتنم باشه، ولی الان دیگه فکر کنم ما میگیم آخر خط دقیقه 90، یعنی در واقع بعد از این جنگ 12 روزه مواضع و ضعف‌های طرفین مشخص شده و اینجاست که حالا ممکن است که وقت کشی یا وقت تلف کردن گذاشت، ولی من همون بازی موش و گربه رو دوباره میبینم. هم تحریمایی که آمریکا داره باز اعمال میکنه که الان شما گزارش دادید، هم اون مقاله‌ای که وال استریت جورنال و واشنگتن پست دارن مطرح میکنن راجع به در واقع وقت کشی یا زمان خریدن، هم مسئله نگاه به شرق خامنه‌ای و سازمان همکاری شانگهای که ممکنه یه فشاری بذاره. یعنی این هم بازی موش و گربه است که شما دستتون رو نشون میدید. از یه طرف هم ببینید، چون حتی اگه حمله هم بخوان بکنن، چون نه اسرائیل نه آمریکا برنامه داره که سرباز در حقیقت در ایران پیاده کنه، مسئله میمونه که آیا بعد از این جنگ 12 روزه در مواضع جمهوری اسلامی و خامنه‌ای تأثیری گذاشته یا نه، و آیا کاسبان حالا تحریم یا کاسبان جنگ یا کسایی که در واقع الان راجع به مذاکره صحبت میکنن و قبلا نمیکردن، آیا حاضر هستند که دوباره هزینه این رو در روی با غرب رو متحمل بشن، و آیا اون صدایی که از داخل رژیم میاد قانع است که حتی برای بقای خودش دوباره به وقت کشی و کارشکنی رجوع کنه؟ مسئله دور زدن تحریما خب همیشه بوده. شما با دو تا کشور دارید کار میکنید، منظورم هم سه تا کشور، هم عراق، هم روسیه، هم هند، هم چین، که خودشون هم تحریم‌های زیادی رو متحمل شدن. بنابراین این بازی هم بازی تحریم و به اصطلاح دور زدن تحریم و کاسبان تحریم هم جزء این هست. ولی من فکر کنم اون دقیقه 90 الان است که یک راهکاری برای فیصله دادن. البته بگم زیاده خواهی 0% غنیسازی یا حتی 20% هم ممکنه زیادی باشه، ولی طبق NPT آیا میتونن برگردن به NPT و آژانس میتونه اون رول خودش بازی کنه؟ و اون اشاره کردی راجع به اورانیوم غنی شده، آیا اینها قابل حل هست؟ حالا مسئله موشکی و اینا ممکنه زیاده خواهی باشه، اما به هر حال مذاکره، شما اتفاقا با دشمنت مذاکره میکنی، با دوستت مشورت میکنی، من فکر کنم همش روی میزه. خانم برادوس، همین الان که در شانگهای طرفای مثل چین و روسیه و جمهوری اسلامی و بعضی دیگر از کشورهای به خصوص آسیایی دارن چانه زنی میکنن، حرف از یک نظم نوین جهانی هست، حرف از راهکارهای شرقی ها برای مقابله با تحریم های فزاینده آمریکا است که فقط متوجه جمهوری اسلامی نیست، فدراسیون روسیه هم از اونها داره رنج میبره. چقدر فکر میکنید که با توجه به این نگاهی که الان بیش از گذشته جمهوری اسلامی به شرق داره، اگر بعد از این فقط دکترین آمریکا روی فشار حداکثری اقتصادی باشه، به خصوص بعد از فعال شدن مکانیزم ماشه، میتونه جمهوری اسلامی رو به آن جایی که واشنگتن میخواد برسونه، یا رویارویی در یک مقطع اجتناب ناپذیر خواهد شد؟ روی در این مقطع اجتناب ناپذیره. حرف آخرتون رو من قبول دارم، به خاطر اینکه ببینید در مورد وقتی در مورد صحبت میکنیم، جمهوری اسلامی الان کجاست و چرا میخواد زمان بخره؟ زمان رو برای چی احتیاج داره؟ جمهوری اسلامی اگر زمان میخواد که بتونه از سیستم دفاعی پدافند هواییش رو قوی کنه، چین راضی بشه، راضی بشه، اگر این یک اگر خیلی بزرگه، اگر راضی بشه به تامین پدافند هوایی به جمهوری اسلامی کمک کنه، روسیه بازم راضی بشه، اگر راضی بشه، اینجا
اینجا میتونه از نظر نظامی خودش رو قوی کنه، ولی آیا این بازدارندگی ایجاد میکنه در مقابل حمله اگه بخواد صورت بگیره؟ خیر. چرا جمهوری اسلامی چیزی که دنبالشه و الان هم دارن سعی میکنن یک راهی پیدا کنن بمب اتم بسازن، اون رو به عنوان تنها راه بازدارندگی در نظر میگیرن و به خاطر اون اطلاعاتی که اسرائیل داره، بارها هم گفتم در قبل از حمله 12 روزه و الان هم تکرار میکنم، اطلاعات و اشراف اطلاعاتی که اسرائیل داره، وقتی که جمهوری اسلامی به طرف ساخت این بمب بره بدون هیچ معطلی اسرائیل حمله خواهد که حمله‌ای که کرد و بعداً نشون داد نتانیاهو که جمهوری اسلامی و تصمیماتی که جمهوری اسلامی گرفته برای ساختن چنین بمبی، پس در نتیجه این زمانی که میخواد به دست بیاره اون کمک رو به جمهوری اسلامی نخواهد کرد اگر بخواد بازدارندگی ایجاد کنه. و نظم نوینی که در موردش در شانگهای صحبت میکنن، من دیروزم در تلویزیون شما بودم، خیلی مفصل در مورد موضوع شانگهای صحبت کردم. شانگهای اگر بخوایم در مورد نظم نوین جهانی و نظر امنیتی صحبت کنیم، حالا دنیایی که به طرف بیشتر مدرن وارفر میره، یعنی جنگنده های مدرن مثل سایبر سکیوریتی، مثل درون ها و هر امنیتی در موردش صحبت میکنیم که تعیین کننده است در نظم نوین جهانی، امکان نداره که شرق بتونه قدرت رو از غرب ببره. دلیلش برمیگرده به همون اعضای خود شانگهای، کشورهای مثل چین و هند اگر سمبولیک کنار هم مودی و شی جین پینگ کنار هم وای نیستن، ولی از نظر امنیتی هیچ وقت به هم اعتماد نمیکنن، چون از نظر سرزمینی با هم مشکل دارن. یا پاکستان و هند در جلسه‌ای که نشستن ممکن نیست با هم اشتراک امنیتی بذارن، یا اون تمرکزی که بر تکنولوژی داشت در این نشست شانگهای، هیچ وقت اینا نمیتونن به هم اعتمادی داشته باشن. و نگاه جمهوری اسلامی به شرق، نگاهش به شرق با مرکزیت چینه به نظر من جدیدن و از اون مرکزیت روسیه گذر کرده. جمهوری اسلامی خیلی آشکارا براش روشن شده که روسیه جزء اون کشورهایی نیست یا پارتنری نیست که بتونه بهش اعتماد کنه در مقاطعی که از نظر امنیتی بهش احتیاج داره، و یک روسیه ایران رو به عنوان یک ابزار داره استفاده میکنه. برای همین هم هست به نظر من نظم نوین جهانی یا تلاشی که چین انجام میده، درست الان مطمئنا اگر تمام تحریم‌ها برگرده، چین نفت ایران رو خریداری خواهد کرد و به تحریم‌ها اهمیتی نخواهد داد. چرا؟ چون که نفت ارزان و برای اقتصاد چین مفیده و به دست خواهد آورد، ولی در مقابل به جمهوری اسلامی اون تجهیزات نظامی رو که دوباره اون تحریم‌ها در موردش صحبت میشه، در مورد تحریم تمام تسلیحات، به جمهوری اسلامی تسلیحات رو نخواهد داد و اینجاست این تفاوتایی که وجود داره. بله. خانم برادوس، ممنونم از شما. عذرخواهی می‌کنم که حرفتون رو قطع می‌کنم. ظاهراً آقای ترامپ داره در مورد ایران حرف میزنه. ممنونم از هر دوی مهمانان، خانم برادوس و آقای حسامی. اجازه بدید برگردیم به کاخ سفید. بعد از این که این نشست به پایان برسه، ما به اون قضیه هم خواهیم پرداخت. حالا اگه سوالی دارید بهش جواب میدم. در مورد صرفه‌جویی‌ها صحبت کردید. میشه درباره فواید استراتژیکی بگید که ما در هانسویل داریم با منتقل کردن مقر فرماندهی فضا به هانسویل؟ ببینید، این رو بهش میگن مرکز فرماندهی. از نظر لوکیشن وقتی بهش نگاه میکنید، تصور کنید فاصله پرواز، حتی موشک ها و راکت ها، این بهترین لوکیشن هست. ما با کارشناسای مختلف مشورت کردیم، 4 گروه متفاوت اومدن و همشون گفتن که این بهترین لوکیشن هست. همچنین از نظر ایالتی اگر به قضیه نگاه کنیم، مردم ایالت آلاباما بسیار سختگوش هستند و به این قضیه افتخار خواهند کرد. و باید بگم که بهتر از هر کسی، بیشتر از دیگر ایالت ها، 5 ایالت فینالی. خب، بخشای کوتاه از صحبت‌های رئیس جمهوری آمریکا رو شنیدید که هنوز هم ادامه داره. کلیت صحبت‌های او در مورد انتقال نیروی فضایی ایالات متحده آمریکا است، نیرویی که اتفاقا خود آقای ترامپ در دوره اول زمامداریش ایجاد کرد از ایالت کلرادو به ایالت آلاباما. در سوال قبلی اشاره کوتاهی به ایران و ونزوئلا و تهدیدهای اونها کرد که به نظر میسه فعلا در این مقطع تموم شده. اگر باز هم در مورد ایران طبیعتاً حرفی بزنه، شما رو در جریان میذاریم. محمد تقی اکبر نژاد، روحانی منتقد رهبر جمهوری اسلامی، امروز بعد از مراجعه به دادسرای ویژه روحانیت در قم برای اجرای حکمش به زندان منتقل شد. محمد تقی اکبر نژاد به اتهام تضعیف نظام و توهین به رهبران جمهوری اسلامی به 23 ماه زندان محکوم شده و به اتهام آنچه که حد حیثیت روحانیت عنوان شده، حکم خلع لباس هم گرفته.
رضا علیجانی، تحلیلگر و فعال سیاسی از پاریس با ماست. آقای علیجانی، پیش از هر چیز کم در مورد او به ما بگید و اینکه چقدر حرفای او تاثیرگذار بوده بر بدنه روحانیت در قم و نقاط دیگر ایران. با سلام. آقای اکبرنژاد متولد سال 58، یعنی متولد بعد انقلاب، متولد تبریز و تفکرش تفکر سنتی روحانیتی، یعنی تفکر جزء نواندیشان دینی نیست، ولی فرد بسیار با سوادی است. من 5-6 سال حرفاشو دنبال میکنم. بسیار متین حرف میزنه، بسیار منطقی و منصفانه. از تقریبا 6 سال پیش که اومد این بحث رو مطرح کرد که اساساً لباس روحانیت لباس پیامبر نیست و روحانیت نباید لباس خاصی داشته باشه، مقدار تو فضای عمومی مطرح شد. استدلال کرد که اولا پیامبر یه لباس نداشته، چند تا لباس داشته و لباس هم یه امر عرفیه که خب اومدن لشکرکشی کردن، باش بحث کردن، ولی تقریبا همه از اکبرنژاد شکست خوردن. اکبرنژاد این بحثاشو ادامه داد تو همون قالب سنتی، یعنی به قول خودش فرهنگ اهل بیت. آمد گفت اساساً ولایت فقیه هیچ مبنای دینی نداره و حتی در یه مناظری با یکی از مثلا با سوادای حوزه دستشون اینجوری کرد، گفت دستاش خالیه، هیچ سندی نداره. و مباحث دیگری که حالا اصلا تشکیل حکومت دینی رو نادرست میدونی، اینا مباحث فکریشه. خب طبیعتاً تو روحانیون و طلاب جوان تاثیر داره، تو فضای عمومی و اقشار مذهبی تاثیر داره، ولی همون صراحت، انصاف، متانت و شجاعت مدنی، مهمترین شجاعت مدنیه. در حوزه سیاست هم داره، سیاست‌های رهبر جمهوری اسلامی، سیاست خارجیش و سیاست سرکوب داخلی رو، دادگاه ویژه روحانیت رو، اینها رو نقدهای خیلی رادیکالی کرده. گفتم در این حال که تفکر سنتیه، ولی اگر در سرلوحه جهان مدرن جمله معروف کانت رو نوشتن که جرأت دانستن داشته باش، جرأت اندیشیدن داشته باش، اکبرنژاد یکی از روحانیون سنتی است که مصداق این حرفه. اومدن تنبیهش کردن، یه مقدار شغلاشو گرفتن، خودش و خانواده‌شو تحت فشار اقتصادی گذاشتن. من میدونم مثلا مشکلات اقتصادی داشته، اما عقب نشینی نکرد. و حالا شما هم گفتین 3 سال سرجم اون بالاترین حکمش رو بخوان اجرا کنن، 3 سال زندان دادن به علاوه خلع لباس، ولی معلق تا 5 سال، به شرط اینکه در فضای مجازی حضور پیدا نکنه. اکبرنژاد زیر باری نرفت، خودش اومد جلو دوربین، عمامش رو برداشت، گفت اگر این لباس بخواهد مانع از صدای عدالت و دفاع از مردم بشه چه ارزشی داره؟ من حکم خلع لباس رو میپذیرم، این عمامه برای من صرفا یک لباس نیست، یه ابزاری برای خدمت به مردم و دینه و اگه اینو بخوان از من بگیرم، خودش داوطلبانه عمامش رو برداشت. ما داشتیم کسانی هم که همین حکم گرفته بودن. بفرمایید. ببخشید حرفتون رو قطع کردم، فکر کنم جملتون به پایان رسید به خاطر تأخیر زمانی که داریم. چقدر فکر می‌کنید که در تصویر بزرگتر این رو میشه بخشی از ریزش بدنه روحانیت از نظام دید؟ ببینید، ما خب متر و معیاری نداریم، آماری نداریم، ولی صداهای دیگری هم که شنیده میشه، حملاتی که روحانیون ولایی میکنن به رشد سکولاریسم در حوزه. این سکولاریسم که میگن به معنای لایسیته و مثلا به لحاظ فلسفی نیست، از نظر جدایی دین و حکومته. این حمله‌ای که داره میشه نشون میده زیر پوست حوزه این مسائل در واقع جریان داره. یعنی همین تفکری که اکبرنژاد داره، دیگران جرأت گفتنشو ندارن، ولی اکبرنژاد جرأت گفتنشو داره. و به هر حال تو همین آخرین پیامش هم گفته اخلاق، مدارا، مقاومت مدنی، و این خب به هر حال نشون میده مقاومت مدنی هزینه داره. همه روحانیت حاضر به پرداختن این هزینه نیستن. من اینجا یه حاشیه برم، ببینید برداشت عمامه برداری رو ما باید تشویق می‌کنیم. یعنی در تفکیک اینا خیلی جرئت ندارن این کارو بکنن. اولین تنبیهشون تنبیه اقتصادی، بعداً تنبیه سیاسیه. ما به جای عمامه پرانی که البته من درک می‌کنم جوانایی که این کارو می‌کردن، ولی به جای این کاری که ممکنه در واقع بترسونه روحانیت رو و به نفع در نهایت جمهوری اسلامی تموم بشه، این عمامه برداری داوطلبانه رو ما باید تشویق بکنیم. آقای اکبرنژاد این برخی از مصاحبه‌های جدیدش با برخی از رسانه‌ها می‌بینیم کاملا مخالف حکومت دینیه و البته مخالف سلطنت هم هست. اینجا ما رو، یعنی مای اپوزیسیون رو در برابر یه سوال مهم قرار میده.
دیگه که هم میشه مخالف حکومت دینی بود و هم خب یه عده‌ای مخالف سلطنت. خب اون افراد سلطنت طلب با این افراد باید مثبت برخورد بکنه. ما سرجم به گمان من برای اینکه گذار تحول طلبانه نیاز به همبستگی همه نیروها داره، با هر تفکری هر کسی از منظر نوعی دموکراسی خواهی پلورالیسم بیاد، حالا از هر نقطه عظیمت سیاسی ما باید تشویق بکنیم و استقبال بکنیم. ولی اگر شروع کنیم به دگرسیتیزی، این مردم رو من واقعا هشدار میدم، مردم رو از دگرگونی سیاسی میترسونیم، مردم رو میترسونیم. ولی اگر ما استقبال بکنیم و از هر نیروی سیاسی بگیم دیر آمدی خوش آمدی، این یک اطمینان قلبی مردم میده که حکومت بعدی دیگه این وحشیگری‌هایی که این حکومت انجام داده رو دوباره نمیخواد تکرار. ممنونم از شما. رضا علیجانی، تحلیلگر و فعال سیاسی از پاریس با ما. خب همونطور که در طی برنامه یکی دو بار به کاخ سفید رفتیم، متوجه شدید رئیس جمهوری آمریکا دقایق پیش در سخنرانیش در کاخ سفید گفت که ستاد فرماندهی فضایی آمریکا را از ایالت کلرادو به آلاباما منتقل میکنه. پیشتر دونالد ترامپ وعده یک پیام تلویزیونی مهم از کاخ سفید رو داده بود. همکارم آرش علایی هم از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، بیشتر به ما بگو در مورد این نقل مکان این بخش از ارتش از کلرادو به آلاباما و چیزهای دیگری که آقای ترامپ در این صحبت‌های تلویزیونی گفت. البته صحبت‌های تلویزیونی رئیس جمهوری آمریکا حداقل با 45 دقیقه تأخیر آغاز شده است. همونجوری که شما گفتید کماکان ادامه دارد. در ابتدای این پیام تلویزیونی است که همراه با پرسش‌های مکرر خبرنگاران کاخ سفید است. انتظار می‌رود 45 دقیقه تا 1 ساعت به طول بیانجامد اگر همون داستان نرمال آقای ترامپ باشد. حدوداً 3-4 روز بود که رئیس جمهوری آمریکا از انظار تلویزیون‌ها پنهان بود، دیده نمی‌شد. حتی شایعاتی در سوشال میدیا مطرح شده بود در مورد که ایشون سلامت نداره، حالش خوب نیست. عکسایی از لکه‌هایی که کبودی‌های روی پوستش مشخص شده بود در سوشال میدیا پخش شد و برخی حتی پا رو از این فراتر گذاشتن و گفتن رئیس جمهوری آمریکا مرده است. جدای از این که خب واضحاً همچین اتفاقی نیفتاده و این اخبار کاملا دروغ است، نشان میدهد جو مطبوعاتی در آمریکا چقدر شکننده است. آقای ترامپ به نظر میآید امروز روز سه‌شنبه سعی کرده از این داستان استفاده کند در حالی که همه نگران سلامتی ایشون هستن و هنوز شایعات در مورد سلامتی ایشون روی سوشال میدیاست. ایشون از این فرصت استفاده کرد که این پیام رو به صورت تلویزیونی بفرستد، روایت رو تغییر بدهد. روایتی که الان آقای ترامپ تعریف دارد میکنه در طول 20 دقیقه گذشته راجع به تغییر سیاست‌های جنگی و سیاست‌های امنیتی داخلی ایالات متحده خواهد بود. یک، همونجوری که تو گفتی، تغییر محل سرفرماندهی اسپیس فورس یا سرفرماندهی نیروی فضایی آمریکا که الان رفته است به آلاباما. دیدیم سناتور آلاباما هم تامی تابرویل اینجا حضور داشت، راجع بهش صحبت کرد، گفت هزینه هاش کمتره. و بعد هم جی دی ونس معاون آقای ترامپ گفت یکی از دلایلی که این در واقع فرماندهی رو منتقل کردن اونجا اینکه یه سری از ساختمان‌های ناسا اونجاست، اسپیس اکس اونجاست، چندین و چند صنایع مختلفی که نزدیک به صنایع فضایی هستن و کمک میکنن در آلاباما هستن، اونها هم منتقل کردن این داستان رو به آلاباما. این داستان اول است. بخش دوم این است که قرار است انتظار می‌رود آقای ترامپ اعلام بکند تغییر سیاستی مبنی بر تغییر نام وزارت دفاع آمریکا به وزارت جنگ. تا سال 1949 در این مملکت اسمش وزارت جنگ بود. در 1949 آمریکایی‌ها دیگه گفتن جنگ جهانی دوم رو بردن، جنگ در دنیا فروکش میکنه و به نوعی هم میخواستن لحن خودشون رو تغییر بدن، بنابراین وزارت جنگ کردنش وزارت دفاع. آقای ترامپ میگوید این رو کاملا میخواد تغییر بدهد، دوباره اسمش رو بگذارد وزارت جنگ. دلیلش هم این است که آقای ترامپ میگوید سیاست‌های آمریکا تهاجمی‌تر خواهد بود، یک سیگنال مشخص میفرستد به همه کشورهای مخالف آمریکا، کشورهایی که دوست آمریکا نیستن، دشمن آمریکان، حتی دوستان و متحدانش. و حتما یک پیام واضحی برای تهران هم خواهد داشت این داستان، تغییر نام وزارت دفاع به نام وزارت جنگ.
و بعد هم چندین بار راجع به فرستادن گارد ملی آمریکا از آقای ترامپ پرسیدن به شهرهای مختلف. آقای ترامپ میگوید دلیل اینکه میخواهد از گارد ملی استفاده بکند با اینکه این گارد آموزش کافی ندیده است این است که ایشون فکر میکنن قدرت بازدارندگی به وجود میآورد. لزوما این گاردها در خیابان سراغ این که بخوان افراد دستگیر کنن و برن سراغ تبهکاران نخواهند رفت، ولی همین که حضور دارن در یک جایی آقای ترامپ باور دارد که جرم و جنایت رو پایین میآورد. در واشنگتن دی سی هم که این الان نیروها بودن 2 هفته هستن آمار جرم و جنایت پایین آمده است. با این حال منتقدین آقای ترامپ میگویند این باعث میشود نظامیگری در آمریکا بیشتر بشود و احتمالاً از لحاظ حقوق شهروندی ممکن است بعضی از حقوق‌های شهروندی آمریکایی ها رو کمتر کنند. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از داخل کاخ سفید با ما و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. تا برنامه بعدی بدرود.